سلام دوستای عزیزم، به ریتم آشپزی خیلی خیلی خوش اومدید. ما اینجا طبق روال هر هفته روزای یکشنبه، سه‌شنبه و پنجشنبه با پخت انواع غذاها و دسرهای ایرانی و خارجی در خدمتتون هستیم. من امروز قصد دارم یکی از خورش‌های بسیار خوشمزه و اصیل تبریزی رو خدمتتون آموزش بدم. خورشت قیمه مخصوص تبریزی. حالا بریم سراغ مواد اولیه. گوشت گوسفندی خرد شده 200 الی 300 گرم و همینطور پیاز یک عدد متوسط، لپه 6 قاشق غذاخوری، سیب زمینی یک عدد، لیمو عمانی 6 عدد، پیاز سرخ کرده یک عدد، گوجه فرنگی 3 عدد کوچک و همینطور رب گوجه فرنگی 2 قاشق غذاخوری، کره به مقدار لازم، زعفران دم کرده به مقدار لازم، نمک و فلفل سیاه و زردچوبه با ادویه غذایی به مقدار لازم. حالا میریم سراغ تهیه. ابتدای کار ما لیمو عمانی ها رو داخل آب داغ میریزیم و روش یک نلبکی میذارم تا تلخیش گرفته بشه و غرقاب بشن داخل آب داغ. و بعد میرم سراغ پیازم، اونو نقینی خوردش میکنم همینطور که در تصویر میبینید و قراره که گوشتم رو داخلش تفت بدم. پیاز طعم و عطر خیلی خوبی به گوشت میده و بوی ذوقش رو میگیره. برای همین داخل زودپزم که قرار گوشتم رو بپزم، ابتدا یه مقدار کره میریزم، زیرش رو روشن میکنم تا ذوب بشه کامل. یه مقدار که ذوب شد و داغ شد، در واقع این پیاز هامو بهش اضافه میکنم. خب بچه ها دقت کنید که من این کار رو داخل زودپز دارم انجام میدم. شما اگه خواستید داخل قابلمه پیازتون رو تفت بدین و گوشتتون رو بپزید، مدتش حدودا 6 ساعت طول میکشه. من توی زودپز این کار رو انجام میدم چون زمان پخت حدود 1 ساعت. حالا در این اثنا تا این سرخ بشه و طلایی بشه، من میام سراغ لپه ها. بچه‌ها ما 6 قاشق غذاخوری لپه داشتیم. دقت کنید که نمیشوریمشون، همینطور به صورت خام ریختم و بعد من آب اضافه میکنم، آب بسیار سرد. دقت داشته باشین لپه باید با آب بسیار سرد پخته بشه. اگه آب ولرم حتی بریزید باعث میشه که لپه خیلی دیرپز بشه. من آبش رو میریزم میذارم بپزه و بعد آب کشش میکنم، یعنی بعد از پخت آب کشش میکنم. حالا میذارم که این بپزه و میرم سراغ تهیه گوشتم. من گوشت‌ها رو به ترکیب کره و پیاز اضافه میکنم و همراه اینها تفتشون میدم. پیاز حدود 5 الی 10 دقیقه تفت بخور مناسبه. گوشتا هم همینطور حدود 10 دقیقه اگه ما داخل پیازها اونها رو تفت بدیم مناسبه برای این خورش. حالا نهایتا 15 دقیقه ما اینها رو تفت میدیم داخل روغنمون هم بهتره که کره باشه چون طعمش رو واقعا عالی میکنه و میتونید از روغن مایع یا حالا روغن زیتون هم استفاده بکنید. حالا یه خورده که تفت دادم حدود 10 الی 15 دقیقه، رنگ گوشت عوض میشه، رنگ پیاز هم همینطور و الان زمان خوبیه برای ریختن آب. آبش رو میریزم و میذارم که بپزه داخل زودپزم و در این اثنا من میام سراغ لپه ها. خب من کف روی لپه رو جمع میکنم. بعد از اینکه لپه ها به جوش اومدن روش کف جمع میشه و این رو بهتر جمع بکنیم چون روی طعم و شکل ظاهری لپه بدن تاثیر داره. اینا رو جمع میکنم و یه درب میذارم روش، منتها شعله رو پایین میارم و درب رو هم کامل صفر نمیذارم، حالت کج میذارم تا سر نره. خب تو این اثنا من میرم سراغ خورد کردن سیب زمینی ها. بچه‌ها من سیب زمینی ها رو ترجیحاً دوست دارم مدل مکدونالدی درستش کنم. شما میتونید حالت کیوبی یا رشته‌ای، حتی میتونید رنده بکنید. حالا
شکل‌های مختلفی میتونید به سیب زمینیتون بدین. این شکل و این اندازه به نظر من خیلی ایدئال میشه برای خورش قیمه. اصلا شکل ظاهریش رو هم خیلی جالب میکنه. حتی به نظر من توی طعمش هم تاثیر داره وقتی که این مدلی سرخ بشه بعدن. من آب میریزم توش تا نشاسته اضافیش رو بگیرم و این کار رو چند مرتبه تکرار میکنم و بعد میرم سراغ تهیه گوشتام. الان گوشتام کاملا پخته شده. من آبش رو همراه گوشتام داخل یک قابلمه ریختم و بهش پیاز داغ رو اضافه میکنم. پیاز داغی رو که قبلا سرخ کرده بودم بهش اضافه میکنم. اگه شما آمادش رو نداشته باشید میتونید خودتون یه پیاز کوچیک رو سرخ کنید و بهش اضافه بکنید. حالا ادویه‌هاشو میریزم. ادویه غذایی داشتیم، این رو بهش اضافه میکنم و همش میزنم. بچه دقت کنید ادویه غذایی ترکیبی از فلفل سیاه، زردچوبه، پودر هل، پودر میخک، دارچین، پودر جوز هندی و کمی زیره سبز و سیاه هستش. الان من میرم سراغ سیب زمینی هام. چند مرتبه من آبش رو عوض کردم و همینطور که میبینید داخل یه پارچه میریزم و خشکش میکنم تا مناسب بشه برای سرخ کردن. الان داخل یک تابه من روغن ریختم، داغ که شد سیب زمینیامو اضافه کردم، میذارم تا سرخ بشه. و یه نکته خیلی مهم باید بگم اینجا، حتما باید روغنتون داغ باشه موقعی که سیب زمینی ها رو میریزید. و نکته دوم اینه که اصلا سیب زمینی ها رو هم نزنید، بذارید یه مقدار سرخ بشه. موقعش که شد من بهتون میگم. ببینید الان یه مقدار خامی سیب زمینی ها گرفته شده و حالت نسبتا بهتری پیدا کرده و الان مناسب هستش برای اینکه ما زردچوبه‌مون رو بهش اضافه کنیم. حتی ما زردچوبه رو همون اولش بهش اضافه نمی‌کنیم، میذاریم یه مقدار خامی سیب زمینی ها گرفته بشه و بعد اضافه میکنیم. حالا من توی این اصلا میام سراغ خورش قیمم، بهش کره اضافه میکنم. بچه ها کره خیلی طعم عالی به خورش قیمه میده. حتما به جای روغن مایه از کره استفاده کنید یا تا طعم خیلی ایدئالی داشته باشید. همینطور ربش رو اضافه میکنم. رب رو هم با آب مخلوط کردم بهش اضافه میکنم و همش میزنم. و بعد از اینکه جا افتاد خورشتم یه مقداری بهش گوجه هامو اضافه میکنم. گوجه ها بهتر سایز کوچیک باشه و در انتها به خورشت اضافه بشه چون زود وامیره. حالا میرم سراغ سیب زمینیام. ببینید خیلی عالی است، داره سرخ میشه. من نمکم رو اضافه میکنم و سیب زمینی رو زیر رو میکنم. کاملا دقت کنید که سیب زمینی ها داخل روغن گرگاب هستن و تمام قسمتاشون خوب سرخ شده. بچه راز این که سیب زمینی ها خوب سرخ شده یکی اینه که روغنش داغ بود و یکی هم که گرگاب بودن کاملا سیب زمینی داخل روغن. الان ببینید کاملا ایدال هستش برای قیمه و بسیار بسیار خوب در اومد. الان من میرم سراغ قیمم. داره خورشتم دیگه کم کم جا میفته. بچه ها من الان زعفرونش رو اضافه میکنم و یک مقدار دیگه هم اجازه میدم تا خوب جا بیفته و بعد لیمو عمانی‌هامو بهش اضافه میکنم. دقت داشته باشی که لیمو عمانی‌ها حدود 15 دقیقه تا 20 دقیقه مونده به اتمام پخت باید اضافه بشه و همینطور لپه ها چون کاملا پخته شده نیاز نیستش که از اون ابتدا بهش اضافه بکنیم. این اواخر میزنم تا له نشن. کره رو هم اضافه کردم و الان آماده است برای سرو. به به، بسیار زیبا و خوشاب و رنگ. طعمش هم که دیگه واقعا محشره. بچه ها قیمه از اون غذایی هستش که تو مهمونی اصیل معمولا به عنوان غذای اصلی سرو میشه. من برنج زعفرونی هم دم کردم و بسیار با این قیمه ترکیب عالی رو میسازن و با هم دیگه همیشه سرو میشن. دوستای عزیزم امیدوارم که این خورشت بسیار خوشمزه و خوشاب و رنگ رو تهیه بکنید، همراه خانواده‌تون سرو بکنید. اگه از این برنامه خوشتون اومد لطفاً با لایک و سابسکرایب منو حمایت بکنید. تا برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.